برنامه طرف مقابل جمهوری اسلامی، طرف‌های مقابل جمهوری اسلامی در واقع آشنا شدیم. شما فکر می‌کنید با توجه به این صحبت‌هایی که امروز امیر عبداللهیان دیشب مطرح کرده و این تهدیداتی که داشته، چه ابزاری داره جمهوری اسلامی برای مقابله با این شرایط، برای ایستادن جلوی این وضعیت؟ روی رفتاری جمهوری اسلامی در چند سال گذشته نگاه بکنیم که هر وقت غرب یک موضع یا آژانس یک موضع سختی رو در قبال برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی گرفته، سریعاً یک لایحه‌ای در مجلس تصویب میشه یا دستور عملی میاد، مثلا از بیت رهبری یا هر جای دیگه، که این سرعت برنامه‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی رو بیشتر بکنه، اون حجم غنی‌سازی رو بیشتر بکنه. همین امروز که ما داریم صحبت می‌کنیم، جمهوری اسلامی 18 برابر بیشتر از اون حدی که برجام تعیین کرده بود اورانیوم غنی شده داره. اما یک کارت دیگه هم جمهوری اسلامی داره که البته شاید در این شرایط نخواد بهش استفاده ازش استفاده بکنه، اما در سالیان گذشته هر وقت که در واقع تنش ها بیشتر شده بود، تهدید کرده بود که ما میتونیم از NPT خارج بشیم. و یک کارت دیگه هم که میتونه موقتا استفاده بکنه، ما میدونیم که مناسبات جمهوری اسلامی با آژانس الان یک مناسبات حداقلی هم امروز بیشتر روزنامه‌های نزدیک به حاکمیت یک موضع بسیار سرسختانه علیه آقای گروسی گرفته بودند، اما شرایط پادمانی و نظارتی آژانس رو از این چیزی هم که هست رو جمهوری اسلامی میتونه کمتر بکنه. بالاخره یک سری ابزارهای، یک سری کارتهایی رو برای بازی داره.